دیموکراتیاش در زمانهای گذشته امتحان شده بود و ناکارآمدی آنها اثبات شده. جوابش بسیار ساده است. حکومت همیشه این فکر را در سر داشت که با حمله تعداد زیادی از موشک و از مسیرهای مختلف جهتهای گوناگون میتواند نبرد آهنین را نابود کند و این فرصت را بهترین فرصت برای آزمایش این مطلب به دست آورده بود، اما نمیدانست که با این حرکت هم به جهانیان اثبات می شود که یک قدرت پوشالی است و هیچ قدرتی در چنته ندارد و هم قدرت دفاع هوایی خود را نیز ناکارآمد و از بین رفته یافت. این دلیلی است که راه آورده به تهدید جهانی به ساخت بمب اتم. حکومت که تنها با پروپاگاندا و تبلیغات وقیح تا امروز خود را یک قدرت منطقه‌ای نشان داده، این بار این ماسک از چهرهش افتاد، اما در شرایط عادی